یاران امروز یه شعر از سهراب سپهری انتخاب کردم. قبلش میخوام یه داستانی براتون بگم. شما نفس بگیرید، نفس بکشید، صاف بشینید، ساخت و ساز این کار رو آماده کنید. من این داستان کوچیک رو میگم که بتونید خودتون رو تو گوش کردن رها کنید. من هر وقت دارم یه کاری انجام میدم و حواسم نیست، یه دفعه وقتی میبینم یه آهی میکشم، میفهمم که روحم آزاد شد از یه چیزی، از یه گره‌ای، از یه فضا برام باز میشه با آهایی که میکشم و نمیدونم اصلا برای چه آه کشیدم. همیشه به این توجه داشتم و وقتی آه میکشیدم، آه مثل افسوس نیست، اونجوری که به همون یاد داده بودن آه فلانی آه کشید. هم اتفاقا دوستام بهم گفت آه چی شده آه کشیدی؟ خب توضیح نمیدادم، برای اینکه همه آماده شنیدن این داستان ها نیستن. در نتیجه این داستان رو بگیرید، نوه اولم که به دنیا آمده بود 10 سال پیش، من مادر بزرگ مادریم یه خانم نازنین امریکایی دیگه، مادر بزرگ پدریه، و سوزان این بچه یک ماه و نیم دو ماه رو گرفته بود تو بغلش، داشت روی راکینگ چر یه پارچم انداخته بود روش، یه شمد، و داشت اینو تکون میداد و پشتش میزد و این بچه هم کانستانتری داشت جیغ میزد. داشت با شوهرش حرف میزد، شوهر بالا سرش ایستاده بود و این بچه جیغ میزد، اونا حرف میزدن، این بچه هم آروم نمیشد. بعد یه مدت طاقت نیاوردم، رفتم گفتم سوزان میشه اینو به من بدی؟ زیاد خوشش نیومد ولی داد. من زارا رو گرفتم تو بغلم، شمدرم گرفتم بردمش تو اتاق خودش، اونجا هم یه راکینگ چیر دیگه داشت. زارا رو با تمام وجود تو آغوشم گرفتم، پرزنت، حضور، عشق، تمام وجودم زارا رو در آغوش گرفت و بعد عشقی که از این در آغوش گرفتن این نوزاد آرام شد، گریش بند اومد و بعد از شاید 1 دقیقه، شاید کمتر، یه ذره بیشتر نمیدونم، یه دفعه زارا یه آهی کشید و رها کرد. وقتی آه کشید فهمیدم آماده آرامش و خوابه و به زودی زارا خوابش بود. میخوام از این داستان استفاده کنم برای اینکه وقتی میخواید به سهراب گوش بدید، باید خودتون رو تو آغوش یکی حس کنید، پدرتون، مادرتون، امنیت، همه چیز، خداوند، یونیورس، تو آغوش سپیس خودتون حفظ کنید. نه سپیس که خالی نیست، سپیس جان داره. خب اونجوری خودتون حفظ کنید و به سهراب گوش بدید، نفساتونم بکشید و گوش برام. پیامی در راه و پیامی در راه. روزی خواهم آمد و پیامی خواهم آورد، در رکاب نور خواهم ریخت و صدا خواهم در داد، آی سبد هاتان پرخواب، سیب آوردم، سیب سرخ خوشی. خواهم آمد، گل یاسی به گدا خواهم داد، زن زیبای جزامی را گوشواری دیگر خواهم بخشی، کور را خواهم گفت چه تماشا دارد با
دور گردی خواهم شد. دور گردی خواهم شد، کوچه ها را خواهم گشت، جار خواهم زد. آی شبنم، شبنم، شبنم. رهگذاری خواهد گفت راستی را، شب تاریکی است کهکشانی خواهم دادش. روی پل دخترکی بیپاست، دب اکبر را بر گردن او خواهم آویخت. هرچه دشنام از لبا برخواهم چید، هرچه دیوار از جا خواهم برکند. رهزنان را خواهم گفت کاروانی آمد، بارش لبخند. ابر را پاره خواهم کرد، من گره خواهم زد. چشمان را با خورشید، دلها را با عشق، سایه ها را با آب، شاخه ها را با باد، و به هم خواهم پیوست. خواب کودک را با زمزمه زنجیرها، باد بادک ها به هوا خواهم برد، گلدان ها آب خواهم داد. خواهم آمد پیش اسبان، گاوان، علف سبز نوازش خواهم ریخ. مادیانی تشنه سطل شبنم را خواهم آورد. خر فرتوتی در راه، من مگس هایش را خواهم زد. خواهم آمد سر هر دیواری میخکی خواهم کاشت، پای هر پنجره‌ای شعری خواهم خواند، هر کلاغی را کاجی خواهم بخشی. مار را خواهم گفت چه شکویی دارد خوک، آشتی خواهم داد، آشنا خواهم کرد، راه خواهم رفت، نور خواهم خورد، دوست خواهم داشت. بذارید توی جونتون جا بیفته. شعرها رو باید جانمون معنی کنه، چون هر کسی که شعر رو معنی میکنه لنز خودش رو داره میگه. بعضی وقتا بد نیست که فقط گوش کنی. حالا من شاید یه چیزایی توش براتون بگم، ولی اون قسمت اولش رو گوش بدید. شعر رو بارها و بارها گوش بدید، بذارید جان خودتون معنی کنه. معنیش اینه که چه حسی دارید، چه حس میکنید وقتی اینو گوش دارید، چه حالی بیدار شد، چه عشقی تکان خورد. اون مهمه. روزی خواهم آمد و پیامی خواهم آورد، در رگ‌ها نور خواهم ریخت. پیامش پیام نور و عشق، و صدا خواهم در داد. آی سبد ها تان پرخواب، سیب آوردم،
سیب سرخ خوشی. از کدوم خواب داره حرف میزنه؟ از کیا داره حرف میزنه که سبداشون پر خوابه؟ این خواب خواب شبه یا خواب غفلته یا ایلوژنه؟ چه سیبی براشون آورده؟ سیب سرخ خورشید آورده. گل یا سیب گدا خواهم داد. کور را خواهم گفت چه تماشا دارد باغ، چه کوری این. واقعا این طرفی که این داره راجبش حرف میزنه چشمش کوره یا دلش کوره؟ از چی داره حرف میزنه؟ دورگردی خواهم شد، کوچه ها را خواهم گشت، جار بزنه شبنم، شبنم. شبنم رو کسی میتونه بفهمه و جار بزنه که اتریکه، چون شبنم هم اتریکه. و کسی که میگه شب تاریکیه، کهکشانی بهش میدم که ببینه تاریکی از کجاست. تاریکی گناه ماست. دخترکی که بیپاست، روی پل دخترکی بیپاست، دب اکبر را بر گردن او خواهم آویخت. این دختر چرا بیپاست؟ چرا؟ کی ازش پاهاشو گرفته؟ شرم ازش پا رو گرفته، گناه ازش پا رو گرفته، یادگیری های غلط ازش پا رو گرفته. خوشه پروین رو به گردنش میخواد بندازه. و هر وقت اسم پروین میاد من یاد این امشب در سر شوری دارم یاد این میافتم. عاشق پروین بودم وقتی جوان بودم، الانم هست. این داره اون خوشه پروین رو به پای دختری میندازه، به گردن دختری میندازه که پا نداره. پاشو ازش گرفتن. بقیهشو بخونید، بخونید، بنویسید. دوست دارم، خیلی این کارتون رو قشنگه و دوست دارم. دیدم مینویسید، دیدم توضیح میدید. پای هر دیواری میخکی، سر هر دیواری میخکی خواهم کاشت. پای هر پنجره‌ای شعری خواهم خوان، آشتی خواهم داد. این چقدر زیباست. آشنا خواهم کرد. چی آشتی میده؟ ما رو شاید با سولمون و یا سلفمون رو به هایر سلفمون آشنا خواهم کرد. ما رو با دیوینیتی ودن راه خواهم رفت. کدوم راه؟ شاید داره راه معرفت رو میگه. شاید نور خواهم خورد. الهی که به جای غمخوار بودن دیگران نورخوار بشیم و نورمون که زیاد شد به همه این نور می ترام. نور خواهم خورد. این چند خط آخرش کوچولو. آشتی خواهم داد، آشنا خواهم کرد، راه خواهم رفت، نور خواهم خورد، دوست خواهم داشت. دوستتون دارم. می دونید خودتون. خدا نگهدار.